امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای اشتراک در همایش منطقوی اکولوژی و جلسه شورای سران دولت‌های مؤسس فاند بین المللی نجات ارل به شهر آستانه جمهوری قزاقستان سفر کردند. در فرودگاه بین المللی دوشنبه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، سروزیر جمهوری تاجیکستان، معاون یکم راهبر دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و دیگر شخصان رسمی گسیل نمودند. در این سفر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان، وزیر کارهای خارجی، یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به مسائل رابطه‌های خارجی، وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آب و دیگر شخصان رسمی همراهی می‌کنند.